سلام بچه‌ها، من یاسمنم. به چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدین. ویدیو امروز راجع به اینه: چرا انقدر ساختن عادتهای جدید سخته؟ واقعا چرا؟ به نظرتون همون هدف باعثشه؟ خود اون تصویری که تو ذهنمون داریم بابت اینکه به یه جایی برسیم و بابتش یه سری کارا رو میچینیم که انجام بدیم. هر روز این کارو میکنم، فلان کارو میکنم، مثلا 4 ساعت درس میخونم، 2 ساعت ورزش میکنم. آیا اون باعث این میشه که نتونیم به هدفمون برسیم یا نه؟ همون روش برنامه‌ریزی کردنمونه که اشکال داره. من به شخصی میخوام از تجربیات خودم صحبت کنم توی این ویدیو و همش واقعیه. یعنی نه شعار میدم، نه راجع به روش‌های عجیب غریبی میخوام حرف بزنم که اصلا نتونیم انجامش بدیم و اینا. من خودم متوجه شدم که من ADHD دارم، یعنی اصلا نمیتونم تمرکز کنم. همیشه این مشکل رو داشتم و باهاش همیشه دست و پنجه نرم می‌کردم دیگه. حالا چه برسه بخوام بابت انجام دادن یه سری کارا اونا رو تبدیل به روتین بکنم، این که اصلا تقریبا غیر ممکن بود. اصلا جو میگرفت منو، یه سری حرکت ها میزدم، یه سری برنامه‌ریزی ها میکردم، بعضی وقتا کارهای طوفانی میکردم بعد ول میکردم، یا حتی حین انجام دادن اون کارا کلی حواسم پرت میشد، بلند میشدم، به اصطلاح خارجی میگن از پاور لازم رو نداشتم که بشینم رو اون صندلی لعنتی این کارا که باید انجام بدم. حالا بابت این موضوع چی کار میتونیم بکنیم که درستش کنیم؟ الان بهتون چند تاشو میگم. ماجرا از اینجا شروع شد که من موقعی که درسامو میخوندم متوجه شدم که من چون فاز اینو برمیدارم که خب من میخوام اصلا این کتابو بخونم، کتاب درسی رو از اول تمرکز میکنم، میخونم، حفظ میکنم، اصلا یه چیز عجیب غریبی تو ذهن خودم برنامه‌ریزی میکردم. همیشه این مشکل رو داشتم که شاید براتون خیلی عجیب بیاد. مثلا شروع کردم یه خط میخوندم، بعد میرفتم خط دوم متوجه شدم که حواسم پرت شده، یا حتی تا آخر میخوندم بعد یهو متوجه شدم که من اصلا حواسم سر جاش نبوده، همش پریده. دوباره شروع کردم از اول خوندن، بعد دوباره میرسم پاراگراف اول تمام میکردم، بعد یادم میفته که من اصلا هیچی نفهمیدم چی شد. دوباره برمیگشتم. انقدر این کارو میکردم که من ساعتها، باور کنین ساعتها توی صفحه گیر میکردم. نه اینکه موضوع رو نفهمم، نه، فقط اینطوری میشد که خط اولو که میخوندم دیگه میرفتن توی عالم دیگه و نمیدونم رویاها و هر جایی بجز جایی که باید باشم. و این میشد که هیچ وقت نمیتونستم از صفحه اول برم صفحه دوم. من این موضوع رو به تراپیستم مطرح کردم همون موقع. اون موقع میرفتم پیش تراپیست و بهم چند تا راه حل داد که خیلی کمک کرد. خیلی، یعنی باورتون نمیشه اون گیر کردن منو برطرف کرد. خیلی ساده بود ولی اون موقع به ذهن خودم نمیرسید. چی کار میکرد؟ میگفتش که ببین شما میخوای مثلا فرض کنیم این صفحه رو بخونی، خب حواست پرت میشه، اصلا مهم نیست. گفت بخون برو آخر، و واسه این که این کارو بکنی و به عقب بر نگردی، گفت شما یه خط میخونی، مثلا خط اولو خوندی، یه برگه میذاری این بالا، خب روی خط اول، بعد خط دومو که میخونی اینو میاری پایین تر، مثلا خط دومو نبینی. خط سوم میخونیم اینو میاری خط دوم بالا رو نبینی. گفت انقدر این کارو میکنی
که به خودت بقبولونی که آقا هیچ راه برگشتی وجود نداره و به مرور همین کار باعث میشه که حواست جمع میشه، چیزی که داری میخونی رو بتونی روش تمرکز کنی. یعنی دیگه مجبور نشی برگردی عقب. خیلی چیزا رو اولش از دست میدی، اصلا مهم نیست، همین کار رو ادامه بده. این یه چیزی بود که خیلی تونست من کمک کنه. میدونم خیلی این مشکل رو ندارن، ولی قطعا هستن کسایی که مثل من با این موضوع دست و پنجه نرم میکنن. یکی از راه حلایی که داد این بود. دومی که گفت و این البته راه حل نبود، یه توضیحی داد بابت اینکه چی میشه که اصلا یه همچین مشکلی پیش میاد و اون این بود که گفت هدف گذاشتنه. در نظر بگیرین که شما این روزنامه میخونین، همینطوری هیچ هدفی بابتش ندارین، بخشای مختلفش رو میخونین، بخش ورزشیش رو میخونین تا حالا قسمت‌های دیگه‌اش. خب اگه یکی بیاد ازتون بپرسه که خب روزنامه امروز راجع به چی بود، گفت مثل بلبل همه رو تعریف میکنین، بدون که حفظش کرده باشین. چرا؟ چون هدفی پشتش نبوده. ولی وقتی واسه یه چیزی هدف میذارین، مثلا من قراره این متن رو بخونم، حفظش کنم، با همه چی خراب میکنه. واسه همین بیخیال اون قضیه بشین. گفت هر چیزی، اگه بحث مطالعه است، هر چیزی که مطالعه میکنی رو روزنامه وار بخون، مثل یک داستان بخون. این هم میشه گفتش که هم توضیح بود هم راه حل بود. حالا خودم چی به این موضوع اضافه کردم؟ من جو خیلی حواسم پرت میشه، یعنی نمیتونین تصور بکنین چطوری من تمرکزم از دست میدم. هر چند ثانیه بار، اصلا به دقیقه نمیکشه. مثلا اینکه بتونم این قضیه رو کنترل کنم، اومدم این کارو کردم. کارهایی که میخواستم انجام بدم رو کوچولو کوچولو کردم، واقعا کوچولو کوچولو کردم، چون نمیتونستم بیشتر از این. میخواستم ولی نمیتونستم. این اگر که خیلی یا 1.5 ساعت مثلا مطالعه میکنن، 1 ربع استراحت میکنن، من واقعا اینو به 1 ربع تقسیم کردم. 1 ربع یه چیزی میخونم، خب تایمر میزنم، مثلا میخوام زبان بخونم، میخوام کتاب بخونم، میام تایمر میزنم، میگم خب ببین فقط قراره 1 ربع تحمل کنی و خیلی برام سخته، هی دلم میخواد بلند شم، هی دلم میخواد پاشم با چیزای دیگه ور برم. ولی با این کوچولو کردنا تونستم تا حدی کنترلش کنم. 1 ربع میخونم، بعد استاپ میکنم، میرم حالا استراحت کنم. ولی خب استراحتم 5 دقیقه نیست، خیلی دارم سعی میکنم به اون مرحله برسم که 1 ربع بخونم 5 دقیقه استراحت، نه بیشتر استراحت میکنم، چون چاره‌ای ندارم اولشه. و این یکی دیگه از راه حلایی بود که تونستم باهاش این قضیه رو کنترل کنم. میدونین چون از سختیش کم میکنه، به مرور بهش عادت میکنین و میتونین روش حساب بکنین که خب من یه روتینی دارم میسازم. بعد بابت زبان خوندن این کارو کردم که باشه 1 ربع میخونم، بعد به مرورش کردم 2 تا 1 ربع میخونم، بعد به مرور 3 تا 1 ربع، تا اینکه رسیده به 4 تا 1 ربع. یعنی من 1 ساعت میخونم بدون اینکه 1 ساعت کامل بشینم روی صندلی، 4 تا 1 ربع میخونم. بابت هر چیز دیگه هم دارم از همین روش استفاده میکنم. حتی اگه میخوام رمان بخونم، بازم برام سخته که بشینم رو صندلی دیگه. اونایی که ADHD هستن و میدونین دیگه چقدر سخته براشون تمرکز کردن. با اونم همین کارو میکنم، تقسیم بندی میکنم زمانو. و یه چیز دیگه که بهش اضافه میکنم اینه که من همزمان که کتاب میخونم یا حتی درس میخونم آهنگ گوش میدم. حالا نه آهنگی که خواننده داشته باشه و اینا، این کلیپ‌های استادی ویت می رو تو همون یوتیوب باز میکنم، با اونا میزنم پخش میشه. حالا یه آهنگ بی کلامی هم اون وسط پخش میشه. خیلی متوجه شدم به تمرکزم کنترل میکنه، آروم میگیرم، خیلی آروم میگیرم. یعنی اگر که بگیم استانی تحملم فرضاً 1 دقیقه باشه، به معنای واقعی 2 برابرش میکنه. 2 دقیقه میتونم بشینم، خیلی ذهنم منسجم میکنه. خب اینم شد یه روش دیگه. و بازم میگم هر کدوم از اینا رو که بهتون میگم، اون رو که به دردتون میخوره رو استفاده کنید. شاید یه سری چیزا رو اصلا به درد شما نخوره، اون بخشایی رو که براتون کاربردی رو استفاده کنید. یه کار دیگه‌ای که میکنم اینه که من نور رو توی محیط مطالعه‌ام خیلی کمش میکنم، خیلی زیاد کم میکنم، چون حواسم پرت میشه با هر چیزی که میبینم. دلم میخواد میگم بلند شم به چیزایی که اصلا هر کاری بکنم به جز اون کاری که باید.
یه کار دیگه که میکنم اینه که شبا، حالا روزا که دیگه چاره‌ای نیست، شبا همه چراغای اتاق خاموش میکنم، فقط چراغ مطالعه‌مو روشن میکنم که تنها نوری که میبینم همون چیزی باشه که جلو چشمه. اینم باورتون نمیشه چقدر بهم کمک کرده. میدونی وقتی روشن همه جا، هر رنگی که میبینم، هر شکلی که میبینم حواسمو پرت میکنه، ولی وقتی دور و بر تاریکه، تنها چیزی که قابل دیدن همون جلو چشمه. اینم یه کار دیگه که میکنم. بعد به خودتون میدونین سخت نگیرین، جایزه بدین. بابت همین ورزش کردنم حتی 2 ساعت میریم باشگاه، 1 ساعت میریم باشگاه، هر چقدر که تو باشگاهین. خب اولش خب سخته دیگه، اینطوری که وای باید برم باشگاه اینا. اگر که موفق شدین برین، من خودم رو اینطوری آروم میکنم، چون مقاومت داره ذهنم نسبت به انجام دادن خیلی کارا. ساختن روتین اولش همین شکلیه، برای همه همین شکلیه، سخته. ذهنتون مقاومت میکنه، دوست داره راحتی رو جایگزینش کنه، اینطوری که نه چرا میخواین کارو بکنی، سخته و اینا. میتونین این کارو بکنین. من وقتی میخوام برم باشگاه، چون نسبت بهش اصلا ذهنم، جسمم مقاومت نشون میده، اینطوری که نه نرو، نمیم خسته‌ای، به جاش حتی گولم میزنه که کارهای دیگه تو انجام بده، اینا مهمتره اینا. اگر که بتونم خودم رو راضی کنم، بلندشم برم، اینطوری هم که ببین پاشی بری قطعاً بعدش خوشحال تری، یه قدم بیشتر به اون چیزی که میخوای نزدیک تری. اول اینطوری میرم، بعد رسیدم اونجا فکر این که ای وای الان قراره درد بکشم، نمیدونم سخته، جسمم میپکه، اینطوری هم که ببین توی 1 ساعت تو نهایتاً 4 یا 5 تا ست 15 تایی بزنی. خب درست گفتم؟ ببینیم مجموعاً مثلا 5 تا حرکت میخوایم بزنیم، هر کدومو 3 ست، هر ست 15 تا، اینطوری بهتره. بعد واسه اینکه خیلی ذهنم منفجر نشه که چه خبره نمیتونم، اینطوری هم که خب 1 ستشو انجام دادیم، مونده فقط مثلا 4 تا دیگه. بعد ذهنم میخورده اینطوری که خب باشه اوکی. بعد دومی رو که انجام میدیم که خب ببین تقریبا نصفش تموم شده، و اینطوری خودم رو تشویق میکنم، میگم ببین مثلا تا اینجاش اومدی دیگه، چیزی نمونده که 3 تا آخره فلان، و اینطوری خیلی برام راحت تر میگذره. خلاصه اینم یه کار دیگه که میتونیم بکنیم. حالا بریم سراغ بعدی. یه موضوع دیگه ای هم که وجود داره اینه که قدم‌های کوچیکی که برمی‌دارین رو به چشم موفقیت ببینین. اگر که برنامه‌ریزی کردین، مثلا 10 تا تاسک نوشتین توی روز که انجام بدین، حتی اگه 6 تاشو انجام دادین، 5 تاشو انجام دادین، واقعا خوشحال بشین، چون همین که تونستین نصف یا نصف بیشتر کارهایی که می‌خواستین رو انجام بدین، یعنی عادت دارین می‌کنین. بابتش از خودتون تشکر کنین، به خودتون حتی جایزه بدین، چون به مروره که اینا بیشتر میشه. من یادم اوایل حتی اگر که یه دونه تاسک رو در روز انجام میدادم، خیلی برام بزرگ بود، چون قبلا اینطوری بود که کل روزو میچرخیدم، فقط فکر میکردم که باید یه کاری رو انجام بدم، و در نهایت میدم که خب شب شده هیچی انجام نشده. به مرور اضافه کردم، اول یه دونه تاسک رو انجام دادم، بعد شد 2 تا، بعد شد 3 تا، حالا هم که دیگه خیلی بهتر کنم 4-5 تا رو انجام میدم. اینو اصلا شوخی نبینین، واقعا باید مثل یک بچه با خودتون رفتار کنین، یعنی خیلی باید مراقب خودتون باشین، اصلا خودتون رو با دیگران مقایسه نکنین. فقط و فقط تنها کسی که میتونین خودتون رو باهاش مقایسه کنین خود دیروزتونه، خود پارسالتونه. فکر کنین ببینین چقدر نسبت به اون موقع تغییر کردین. آیا شما همون آدمی هستین که پارسال بودین؟ آیا شما همون آدم 3 سال پیشین؟ قطعاً که نه. همینا براتون انگیزه میشه اینطوری روی خودتون رو نگه دارین. خب حالا همینا رو گفتم، مهمترینشون رو میخوام آخر سر بگم، و اون اینه که فقط بچه شروع کنین، فقط شروع کنین. همه این روش‌هایی که میگم و خودتون به مرور میفهمینش، یعنی لازم نیست اول بگردین نمیدونم قانون 2 دقیقه، قانون 5 دقیقه، همه اینا رو یاد بگیرین بعد شروع کنین. اگر که شروع کنین توی مسیرش متوجه میشین چی روتون جواب میده، چی روتون جواب نمیده، چی کار کنین بهتره. حتی ممکنه یه سری روش‌هایی که میگم
حتی از نظر علمی ثابت شده باشه، شاید اصلا شما باش حال نکنین، فقط انجامش بدین. وقتی شروع میکنین یاد میگیرین دقیقا باید چی کار کنین. من یادم لغت‌های زبان رو که داشتم حفظ میکردم اینطوری بودم که وای من هر سری بعد این قبلی‌ها رو مرور کنم و این خیلیه. با اینکه این روشی بود که بهم سپرده بودن، این بهترین روشه، اینطوری اینا، واقعا هم روش خوبی بود، ولی من نمیتونستم. فکر این که هر دفعه که لغت‌های بیشتری میخونم باید همه اون قبلی‌ها رو مرور کنم دیوونم میکرد. خلاصه ولی گفتم حالا انجام بده. انجام دادم. بعد به مرور مثلا با یه چیزی آشنا شدم به اسم جبل لایتنر. ببینید خریدمشم، حتی ویدیو آنباکسش هم آخر سر براتون میذارم. این شکلیه. خب یه ویدیو امروز هم دیدین ازش استفاده میکنم. داخلش هم این شکلی خونه است. حالا اگه بخواید روش کارش رو یاد بگیرین، اونو بعد براش یه ویدیو جدا بسازم، خیلی طولانیه توضیح دادنش. خلاصه من اینو آشنا شدم حین پروسه انجام دادن اون کار و متوجه شدم که این مثل بازی میمونه، دلم میخواد اینو داشته باشم. اینو خریدم و اون کار رو برام راحت تر کرد. اولا که یه جورایی شبیه سرگرمیه، انگار که هر تیکشو که انجام میدی خوشحال میشی، یه جایزه‌ای میدونی، همون انجام دادنش هی مرحله خونه به خونه میره جلو، احساس میکنم دوپامین ترشح میشه. کارهایی رو انجام بدین که خوشحالتون میکنه. حتی اون تسکایی که باید انجام بدین به نظر خیلی مزخرف و داغون میاد، یه سری خلاقیت ها یا یه سری چیزای جدید بهش اضافه کنین براتون بامزه میشه انجام دادنش. من همین که مثلا هر سری این برگه ها رو برمیدارم مینویسم، بعد پشتش رو مینویسم، اول از نوشتن لذت میبرم، دوم اینکه اینطوری کوچولوه یهو یه برگی مثلا یه صفحه آپنج پر از لغت نیست، خودش برام هیجان انگیزه. بعد هر کدومو که اینطوری مینویسی، بعد از خودت میپرسی، این ورشون میپرسی، بعد فکر میکنی جوابش رو این ور میدی، اوکی جوابش رو دادی، میذاری بعدی، اینا هی میره جلو، خیلی حس خوبی ایجاد میکنه. حتی بابت کتاب خوندم گفتم آهنگ بذارین، یه سری کارا رو انجام بدین، تو پروسشه یاد میگیرین، قلقش دستتون میاد که دقیقا باید چی کار کنین، چی رو حالا الان مثلا فلان روتین رو تونستم بسازم، الان چی میتونم بهش اضافه کنم، بعد از اون چیز دیگه ای میشه بهش اضافه کرد. همه اینا دستتون میاد، به خودتون سخت نگیرین، فقط انجامش بدین. واسه انجام دادنش لازم نیست 3000 تا ویدیو آموزشی ببینین، تنها نکتهش رو شروع کردنشه. اینو خواستم بهتون بگم، شروع کنین. من خودم یه چیز دیگه‌ای که احساس کردم ممکنه روم جواب بده، باعث خوشحالی میشه، اینه که خب من یه سری عادت‌ها رو ساختم، توی دفتر برنامه‌ریزی می‌نویسم. مثلا بیارم این دفتر برنامه‌ریزی من، خب اینطوری دونه دونه می‌نویسم. اینجا تاریخ داره، یه سررسیده دیگه، تاریخی نداره، من دیگه نمی‌نویسم امروز چندمه، دونه دونه می‌نویسم، بعد تیک می‌زنم. بعد تازگی متوجه شدم که خب چه بهتر که این جلو چشم باشه، ممکنه که احساس بهتری داشته باشم. آره تیک میخوره، ولی چون میره صفحه بعدی دیگه از دستم در میره. خب من چند روزشو انجام دادم، چند روزشو انجام ندادم، واسه همین فکر کردم این نتیجه رسیدم که برم یه هابیت ترکر دانلود کنم، بدم پرینچه، اونو بچسبونم به دیوار، هر روزی که اون تسکی که میخوام انجام داده باشم، حالا رنگش کنم، تیکشو بزنم، اونو بچسبونم توی قالب مثلا 30 روزه یا 15 روزه جلو چشم باشه. همه این کارهای کوچیک خب خیلی میتونه بهتون کمک کنه. دقیقاً همون کاری که با بچه‌ها میکنین واسه اینکه غذا بخوره، نمیدونم اتاقشو جمع کنه، این جایزه‌ای بهش میدین، نمیدونم قشنگ میکنین اون کار رو براش، واسه خودتون باید همین کار رو بکنین. تهش ما هممون بچه‌ایم دیگه، با یه سری چیزا ذوق میکنیم. نمیدونم راجع به اثر مرکب چیزی شنیدی یا نه، ولی من هر سری که اینو برای خودم تکرار میکنم شگفت زده میشم. اونم اینه که اگر که شما یه کار کوچیکو به صورت مداوم هر روز انجام بدین، در نهایت نتیجه خیلی گنده ازش میگیرین. همیشه هم اینطوری مثال میزنن که میگن اگر شما روزی 20 دقیقه مثلا یه سازی رو تمرین کنین یا یه چیزی رو مطالعه کنین، توی 1 سال حدودا میشه 120 ساعت و بعد از 10 سال شما تبدیل به یک آدم حرفه‌ای تو اون زمینه میشین. خلاصه که اصلا کوچیک نگیرین این قضیه رو. اگر که میگم هدف رو نادیده بگیرین، شروع کنین،
به خاطر اینکه اول اون نتیجه که بعد 10 سال میگیرین و نمیتونین اون لحظه که اون 20 دقیقه که دارین انجام میدین ببینین، که اون باعث میشه دل سرد بشین. ولی بیخیال اون تهش بشین، بگین آقا من فقط میخوام هر روز انقدر تمرین کنم، انقدر مطالعه کنم، انقدر اینو یاد بگیرم. به مرور خودتون شگفت زده میشین. وقتی بر میگردین به قبل، یادم اپلیکیشن دولینگو رو که داشتم باش زبان مطالعه میکردم و حالا خیلی نگذشته بود، چه بدونم مثلا 200 روز گذشته بود. خب بعد 200 روز فهمیدم که من میتونم برگردم قبلیا، اونا رو اگه مثلا کامل جواب بدم شکلش طلایی میشه و اینا. برگشتم به اون درسای اول، اصلا خودم پشمام ریخت، دیدم که چقدر الان این آسونه. یعنی من اون اوایل چقدر اذیت میشدم واسه یاد گرفتن این موضوع. دقیقا همون اتفاق میفته. حالا حساب کنین اگر که این قضیه رو 10 سال ادامه بدین چی میشه. اصلا مهم نیست حالا بقیه بفهمن، به خاطر بقیه که انجامش نمیدین، که به خاطر خودتونه که از پتانسیل خودتون استفاده کنین. خلاص انجامش بدین، بعداً از خودتون تشکر میکنین. خلاصه گفتم براتون ویدیو رو بگیرم، راجع به همه اینا صحبت کنم، من چی کار کردم، شما چی کار میتونین بکنین. اگرم که شما پیشنهاد بهتری دارین، یه سری چیزا رو شما جواب داده، واقعا خوشحال میشم بدونم، شاید به منم کمک کرد. خلاصه هیچ دیگه، همین فعلا همینا رو داشته باشین. فردا اگه بتونم بعد از باشگاه میرم هابیت ترکر رو پرینت میکنم، بهتونم نشون میدم یا میچسبونم به دیوار، با هم دیگه انجامش بدیم. سلام از فردای دیروز. آقا من بدو جمع جور کردم باشگاه. بهتون گفته بودم میخوام هابیت ترکر بدم پرینت شه. الان چند تاشو دانلود کردم. 3 مدلن، مثل اینکه یه سریش هفتگیه، یه سریش ماهانه، یه سریش هم سالانه است. هفتگی به نظرم خیلی کاربردی نیست اونجوری که چک کردم، چون زود تمام میشه دیگه. اونورم ممکنه 2-3 روز هم از دست بدی، مثلا 3-4 تا دونه پر کنی، عملا به درد نمیخوره. سالانه‌ش هم به نظرم جالب بود، ولی اصلا بهترم فکر کنم ماهانه باشه. حالا یه دونم سالانه میخوام پرینت کنم، 2-3 تا هم ماهانه پرینت کنم، ببینم چجوری در میاد، آیا واقعا میتونه رو تاثیر بذاره یا نه. ساده است. حالا الان پرینت بگیرم بهتون نشون میدم، برم الان پرینت کنم برگردم. خب بچه من رفتم پرینت کردم، یه دونه این سالانه‌شو پرینت کردم، ببینید چطوریه. بکنم 365 تا خونه خالی داره، اونا رو میتونی پر کنی، چیز خاصی نیست، چیز ساده است. بعد این هابیت ترکر های ماهانش هم 2 مدل پرینت کردم. یه دونه این جینگولیا پرینت کردم گل منگولی. خب حالا نمیدونم کدومش رو استفاده کنم. اینطوری از 1 شروع میشه تا 31، مثلا چند تا عادتی که دارین رو مینویسین، حالا ورزش، نمیدونم کتاب خوندن و اینا. جلوش اینطوری دونه دونه پر میکنین تا این 31 تا پر شه. این از این. یه دونه هم این یک رو، این ساده تر بود، بیشتر دوستشم. از اون یه دونه پرینت کردم، از این حالا 5-6 تایی پرینت کردم. این هم اینطوریه دیگه، عادت رو مینویسین، بعد 1 تا 31 اینطوری شماره زده، دونه دونه حالا پرش میکنین این شکلی. واسه چند تا 12 تا عادت، 12 تا خیلی زیاده، بکنم 3-4 تاش به زور پرشه. این واسه تعداد عادت‌های بیشتر خوبه. اینم 2 3 تا 4 6-7 تا ایناست. اگه میخواین عادت‌های کمتری، تو اینترنت پره، یعنی بگردین انواع اقسام، شکل‌های مختلف، مثلا سایت‌های خارجی اینا همه مدلش رو گذاشته. حتی اینطوری تفکیک کردن که 30 روزش رو جدا کردن، 28 روزه جدا، نمیدونم 31 روزه جدا، هر مدلش هست. بگردین پیدا کنین، شما هم استفاده کنین. من اینو بچسبونم جلو کمدم، همش جلو چشم باشه، حالا به ذوق این پر کردنش هم که شده کارامو انجام بدم. خلاصه دیگه این دیگه.